سلام مشتریان عزیز، امیدوارم که خوب و خوش سر حال باشین. مشتریان عزیز، دیروز کفشای جدید برای ما آمده که جردن 4 است و ایرمکس 270 است که تا ما یک مشتری خودون چواز کرد و برد. دیگه ما میخوایم بازم یک ویدیو بگیریم. کنار اینجا کس سوداش ده بسیار خوب کلر آمده دیگه. این کس جردن 4 است، سایز از 40 شروع است تا 44. ما کلرهایش برایشون نشان میدم. یک کلر رو بسیار خوشگل کلر رو ببین، چقدر خوب شینا. دیگه یک کلر دیگه هم هست دارین از اینا. یک کلر سرمه رنگ نه نیوی بلو. دیگه بینی 270 هم ده. 270 هم که بسیار خوب شید. اینا هم کس سوداش ده، 2-3 دنیا سوداش ده. بچه ها دیگه تنکمات دیگه مجال نداد. یکی چیز است مختلف کلر مایا، یگنی کلر مایا، بازنی کلر هایشی هست. یک کلر دیگه هم دارم که بینی باش که اگه دیگه کلرش هم معلوم شد برایشم نشان بدم میره. یک کلر هست. تشکر.